به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه. با هفته نامه مجموع آموزشی روز خدمت شما عزیزان هستیم. در حال حاضر امروز سه‌شنبه 14 بهمن 1404 ساعت 1:42 است. قیمت تتر 158,000 تومانه، قیمت دلار 154,000 تومانه، اونس جهانی طلا 4913 دلاره و نقره هم 87 دلار داره معامله میشه. از هفته گذشته تا به امروز یک نوسان بسیار شدیدی رو در بازار جهانی در ریزرو ها تجربه کردیم. اونس جهانی طلا تقریبا از سقف 5500 دلار تا 4500 دلار اصلاح داد که الان 2300 دلار اومده بالا. نقره هم از 120 دلار تا تقریبا 75 دلار اصلاح داد که الان یه مقداری اومده بالا 87 دلار. علت اصلی این اصلاح زیاد نفر بعدی رئیس بانک مرکزی فدرال رزرو که مشخص شده تقریبا و ایشون دقیقاً موازین سیاست‌های پولی مالیش مخالف در واقع رئیس اسبق فدرال رزرو هستش. ایشون اعتقاد داره که ترازنامه فدرال رزرو بایستی کوچیک بشه، ریسک نوسانات تورم حداقل ممکن برسه، دلار قوی باشه توی بازار جهانی و سیاست‌های کاهش نرخ بهره رو به تأخیر بندازه و عجله من باب سیاست انبساط پولی نداشته باشه. پیرو این موضوع ریزروها اصلاح قیمتی شدیدی رو تجربه کردن که به نظر بنده وقتی یک خبری منتشر میشه و اصلاح قیمتی شدید در واقع بازار مالی اتفاق میفته، در هر کجا هر مسئله صادقه، یعنی در خصوص تغییر رئیس بانک مرکزی خودمون هم صادق بود، رئیس جمهور تو هر کشوری هم مجدد صادقه. خب این نمیتونه روند مشخص بکنه. معمولا ریاکشن بازار خیلی احساسی و شدیده و دوباره بازار رو روند خودش سپری میشه. خرید اوراق قرضه توسط بانک مرکزی ها نه، ولی خودشون در امریکا صورت گرفته. نرخ بازار اوراق قرضه 10 ساله مقداری کاهش پیدا کرده و علت اصلی این نوسانات میتونه تا حدودی این باشه. اما در بلند مدت متغیرهای اقتصادی هستش که قیمت‌ها رو که مساوی با ارزش هاست مشخص میکنه. بنابراین شما عزیزان توجه داشته باشید که از نظر بنده روند اونس جهانی طلا و نقره به صورت کلی صعودی هست در بلند مدت و اینها صرفاً اصلاحات قیمتی هستش که پیرامون اتفاقات و اخبار خاص صورت میگیره که اتفاقاً برای کسی که در این روند سرمایه گذاری بلند مدت طلا و نقره قرار نداره میتونه فرصت خوبی براش مهیا بکنه. در حال حاضر متناسب با قیمت جهانی نقره که 87 دلار هستش، خب با دلار 155 تومان ما باید ارزش 1 کیلو شمش نقره رو 476 میلیون تومان ببینیم، ولی تو بورس کالا 520 میلیون تومان داره معامله میشه. توی بازار آزاد هم 4000 دلار داره معامله میشه. یعنی در حال حاضر نقره حباب داره. چرا حباب داره؟ چون عمده نقره‌ای که داخل کشور عرضه شده نقره برند نادیر یا ندیر ترکیه است. اگر شما در سایت ندیر ترکیه وارد بشید که با فیلتر شکن باید وارد بشید که بنده اینجا ندارم، برام نمیتونم اینجا به شما نشون بدم، مثلا ندیر گلد رو سرچ بزنید برای شما میاره. قیمت 1 کیلو شمش نقره 3700 دلار داره عرضه میشه. خب وقتی که یک اونسش 87 دلاره یعنی اینکه باید 1 کیلوش تقریبا 3000 دلار معامله بشه. 700 دلار داره با حباب عرضه میشه. پس علت حباب داشتن نقره در کشور ما این هستش که بیس معاملات نقره رو برند ندیر ترکیه است و عمده نقره‌ای که تو بازار از ترکیه وارد شده و تو خود ترکیه الان حباب داره. حباب 700 دلاری که اونجا الان داره تقریبا میتونیم بگیم که 20% حبابه. از منبع وارد کننده نقره داخل کشور حباب داره منتقل میشه. حالا داخل کشور هم به تبع اینکه تقاضاش مطلوبه و ارزش محدوده، در نتیجه نقره تبدیل به یک کارایی شده که تا حدودی چسبندگی قیمت پیدا کرده. یعنی زمانی که قیمتش در بازار جهانی او اصلاح شدید تجربه پیدا میکنه، اصلاح زیادی در بازار داخل تجربه نمیشه. همین امروز 4000 دلار مثلا معامله میشه. 4000 دلار روی 155 تومان میشه 620 تومان که البته تو بازار فیزیکی 100 میلیون گرونتر از گواهی سپرده
در واقع بورس کالاست و دوباره صندوق‌های نقره تو بورس 3 تاشون حباب 50% مثبت دارن. یعنی اصلا یه وضع عجیب غریبی توی نقره حاکمه که خیلی باید با احتیاط معاملش رو انجام داد. زیر 450 میلیون تومان گزینه کم ریسکیه، زیر 400 میلیون تومان خیلی جذابه، زیر 500 میلیون تومان هم بدک نیست. بالای 500 میلیون تومانش میتونه در واقع ریسکی رو پیرامون تخلیه حبابش داشته باشه. اگر تو سایت ندیر یک مرتبه حباب رو تخلیه بکنه بگه من $3000 الان میفروشم، خب این منجر به این میشه که حباب همینجور تخلیه بشه، منتقل بشه بیاد داخل. اون چرا داره با حباب میفروشه؟ به خاطر اینکه تقاضا بیشتر از عرضه است و هرچی فروخته ضرر کرده. درنچه میگه الان دیگه من ارزونتر نمیفروشم. برای همین چسبندگی قیمت در نقره ایجاد شده پیرامون رشد بسیار خوبی که تجربه کرده و جزء گزینه‌های سرمایه‌گذاری درجه 1 بوده تو این 2-3 سال اخیر و احتمالاً درجه 1 هم میماند. اما برای شما عزیزان که داخل کشور هستید باید قیمت ارز رو بهش توجه بکنید. اما شما نازنینانی که در خارج از کشور هستید خب براتون مسئله نره، هرچی اسلام میبینید فرصت میبینید، در طلا و نقره میتونید سرمایه گذاری بکنید. بزرگوارانی که تو خارج از کشور هستن هم میتونن به صورت فیزیکی سرمایه گذاری بکنن، هم میتونن صندوق نقره یا صندوق طلا رو سرمایه گذاری بکنن، هم میتونن شرکتایی که معدن نقره یا معدن طلا دارن رو تو دستور کار بذارن. عزیزانی که داخل کشور هستن نقره رو میتونن تو بورس کالا سرمایه گذاری بکنن که الان 100 میلیون بازار آزاد ارزون تره، فیزیکی هم میتونن انجام بدن، صندوق نقره هم میتونن که صندوق نقره 3 تاش حباب داره، یکیش وضعیت بهتری داره، و اینکه سهامی که معدن نقره داشته باشه تخصصی به تنهایی تو بورس ایران در حال حاضر ما نداریم و یه همچین گزینه سرمایه گذاری هم وجود نداره. ولی کسی که داخل کشوره باید قیمت دلار رو توجه کنه. دلار 155 تومانی امروز تقریبا 15% حباب داره. ریسک سیستماتیک بیشتر بشه حبابش بیشتر میشه، ریسک سیستماتیک کمتر بشه حبابش قطعاً میترکه و حتی ممکنه اصلاح قیمتی رو تجربه بکنه. ریسک سیستماتیک توی بلند مدت نمیتونه دوام داشته باشه. یعنی شما مثلا ممکنه 3 ماه دیگه، 4 ماه دیگه، یه فصل دیگه شاهد این باشی که ریسک سیستماتیک برچیده شده. ریسک سیستماتیک برچیده بشه رسما دیگه بازی سرمایه گذاری مخصوصا روی طلا میتونه برای افرادی که داخل کشور هستن دیگه بازی تمام شده باشه، مگر دید طرف به دید بلند مدت باشه و فقط هدفش این باشه که رو بازار جهانی هرچی رشد میکنه که پیرامون تحلیل اول ویدیو عرض کردم روندش سعودیه بخواد منتفع بشه، درصدی از دارایی‌هاش رو در قالب طلا حفظ بکنه و به دید بلند مدت نگهداری بکنه. نقره میتونه بهتر از طلا وضعیتش باشه چون رشدش رو بازار جهانی شدیدتره، نیاز به پنل‌های خورشیدی و ماشین‌های برقی، میتونه وضعیت بهتری داشته باشه، ولی اون هم از نظر متغیر دلار دیگه انتظارات رشدش کاهش پیدا میکنیم. البته که در صورت کاهش ریسک سیستماتیک و روابط حسنه بین‌المللی زمانبر میشه آثار کاهش تورم، ولی انتظار کاهش تورم میره و رسما میتونید این رو در نظر بگیرید که شما در حال حاضر واقعا 2 تا بازار مجزا دارید که یکیش متناسب با ریسک محبوبیت داره، یکیش متناسب با برطرف شدن ریسک. بازاری که در حال حاضر خیلی محبوب و جذاب و ارزش معاملات بالا و رونق و حجم معاملات بالا داره بازار ریزرواست، مثل ارز و طلا و نقره که در حال حاضر مادامی که ریسک وجود داره اوضاع جذابی داره. بازار بعدی بازار بورس و مسکنه. اگر ریسک سیستماتیک برچیده بشه ابتدا بورس، دوم مسکن، تو خود مسکن ابتدا آپارتمان، بعد ملک ویلایی یا کلنگی، بعد زمین رشد قیمت رو تجربه میکنه. پس شما 2 تا بازار سرمایه گذاری داری که خیلی وابسته به ریسک سیستماتیکه. ما به شما توصیه میکنیم نصف نصف سرمایه گذاری بکنید. حالا اگر شما آموزش بورس ببینی و بلد باشی داری چی کار میکنی، دیدت نباید کوتاه مدت باشه چون تو کوتاه مدت سایه ریسک افتاده. از هفته پیش تا به امروز وضعیت بازار بورس بهتر از 2 هفته پیش بود که ریسک شروع شده بود. یعنی مثلا دوباره شاخص 4 میلیون واحدش رو پس گرفته اومده بالاتر، ولی خب این هنوز 15% اصلاح رو تو دلش داره. ولی شرکت‌های بزرگ پالایشی و پتروشیمی ما محبوبیت و مطلوبیت خوبی تو بازار دارن و اوضاع خوبی رو دارن سپری میکنن.
اگر بنده بیام نمادهای پرتر و کنش از نظر ارزش معاملات رو سورت بکنم، مثلا شبندر رکورددار ارزش معاملات بوده، پتروشیمی اروند، فامیلی بزرگترین مثل، شبدیس پتروشیمی، بانک ملت، پارسان، شتران، فولاد، شبنان، نوری، شیراز، تاپیکو و قدیر. ببین همه پتروشیمی هست. اون که حالا بانک ملت که هیچ اینم که مس بود دیگه، مابقی همه پتروشیمی هم به جز فولاد. بعد میاد پایین دوباره شبریز پالایشگاز، 60 هلدینگ بزرگتر، کرمانشاه پالایشگاز، شبهران روانکاره، تاسیکو دوباره هلدینگ مس داره و فولاد و سنگ آهن هم تقریبا عمده سبدشه. دوره هلدینگ فارس که حالا این پتروشیمی بندر امام هم به سلامتی میخواد ارز اولیه بکنه که نقش خاصی تو عملکرد خودش نداره و یک کوچولو بالای ارزش گذاری اروند وامیسته. پس بازار پتروپالایشیا رو به تبع اینکه بیشترین افزایش تاثیر افزایش قیمت ارز 130 تومانی برای شرکت‌ها منتفع میشه داره معامله میکنه و بازار بهتری نسبت هفته گذشته بوده که علت بهتر بودنش هم کاهش عرضه بوده. یعنی اگر روزگاری برسه که ریسک سیستماتیک برچیده بشه و روابط اصلا خارجی صورت بگیره که مشارکت سرمایه گذاری بخواد اتفاق بیفته، اصلا دیگه شما هتشتک هم گیرت نمیاد، چون دیگه کسی که الان تو بورس ریسک رو پذیرفته. کسی هم که الان تو بورس ما بهش توصیه کردیم نصف الان نقره نصف سهام باشه، سهام هم سهام خوب باشه. که بنده امروز میخوام لیست شرکت هایی که تقریبا 70 تا شرکت گزارش درجه 1 دادن از نظر گزارش 9 ماهه و فروش دی ماه رو به شما عرض بکنم که در انتهای این ویدیو میتونه راهگشای شما عزیزان باشه. کسی تو بورس الان آموزش رو شروع بکنه یواش یواش درگیرش بشه، 3 ماه ریسک رو بدونه هست، عجله برای سرمایه گذاری نکنه، تسلط و مهارتش رو زیاد بکنه، سال دیگه خوشنود و خوشحال میشه. همونطوری که در ابتدای سال 404 خدمت شما عرض کردم 6 ماه دوم خیلی خوبی برای بازار متصور هستیم که همین اتفاق افتاده و تقریبا الان میتونیم بگیم که 2 هفته از بازار دوباره خراب شده به خاطر سایر ریسک سیستماتیک. این میتونه آخرین ریسکایی باشه که بازار تحت فشار قرار میده. پی بی تی تی ام بازار شد 7.2، ارزش دلاری بازار دوباره شد 90 میلیارد دلار که بالای 110 میلیارد دلار رفته بود. اگر شما ریسک سیستماتیک برچیده بشه فکر نکنید که مثلا دور از ذهنه که ارزش دلاری بازار بیاد رو 250 میلیارد دلار وایسه، یعنی کلیتش یه همچین رشدی رو تو دلش داشته باشه. و حتی خیلی از شرکت‌ها پتانسیل 7-8 برابری دارن، چون ارزش دلاریشون نسبت به تاریخچه‌شون مقایسه کردن با شرکت‌های مشابه در سایر کشورها 1/8 1/7 ارزش گذاری شده که من دوست دارم شما بفرمایید کدوم شرکت‌های همچین ویژگی دارن، برای ما کامنت بکنید نظرتون رو. بنابراین بازار بورس بازاری هستش که وحشتناک پتانسیل رشد داره و ارزش معاملات پایینه، خریدار کم شده، فروشنده هم کم شده. توی هفته جاری تو 3 روز اخیر معاملاتی تو 2 روز بگم منطقی تر و واقع بینانه تره، رسما دیگه فروشنده کم شده. ممکنه ریسک افزایش پیدا کنه فروشنده زیاد بشه باز بترسه، ولی تعداد فروشنده ها تو هر مرتبه اخبار ریسک سیستماتیک داره کمتر و کمتر میشه، چون افرادی که وارد بازارن و درگیر بازارن اشراف به ریسک دارن و دارن سرمایه گذاری میکنن. مبلغ قابل پذیرش به دید 1 ساله با نصف طلا نقره پشتبندش بیمه کرده، میگه هرچی میخواد بشه بشه، ما اینو میپذیریم به امید یه بازاری بهتر. حالا شما میتونید که صبر بکنید ریسک برطرف شه بعد اقدام بکنید، خریدتون سخت‌تر میشه، گرونتر هم باید بخرید بازاریتون کمتر بشه. میتونید هم نه درگیرش بشی، کوچولو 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 یاد بگیری و ازش بهره مند بشی. اگه علاقه به بازار بورس نداری ایراد نداره، شما بازار مسکن رو به عنوان مثلا زمین میتونید سرمایه گذاری مقصد سرمایه گذاری قرار بدی، یا آپارتمان رو به عنوان پله‌ای که بتونیم آپارتمان مصرفی تو بخری میتونیم توی دستور کارت قرار بدی، چون اونجا هم البته که استگفلیشن بوده، رکود تورمی بوده، ولی هنوز بهای در واقع مسکن به نسبت بهای زمین و بهای ساخت توجیه پیدا نمی کنیم، یعنی یک مقدار ارزانتر داره معامله میشه و ریسک سیستماتیک برطرف بشه بهای ساخت کاهش پیدا نمیکنه، بهای زمین هم کاهش پیدا نمیکنه که بهای زمین ارزشمندتر هم میشه. بنابراین انتظار کاهش قیمت مسکن میتونه خیلی غیر واقع بینانه باشه و اگر هم بخواد بیفته موقتی به کوتاه مدت هستش. انتظار اصلاح قیمت دلار زیر 120,000 تومان در سناریوی برطرف شدن ریسک هم میتونه غیر منطقی باشه که اونم سریع میتونه دوباره برگرده. روند رو به رشد دلار میتونه کند بشه که این اتفاق میتونه منطقی باشه. بنابراین
پرپتانسیل ترین و ارزان ترین بازاری که در حال حاضر شما دارید کارخونه ها که تو بورسه و ارزشش رو داره، مخصوصا اگر علاقه داشته باشید درگیرش بشید و کیف بکنید. مزیتی که این بازار داره نسبت ریترن آن اینوستمنت جذابه که هیچ کجای دنیای هم چیزی رو شما نمیبینید که بازگشت سرمایه 3 ساله باشه و بازگشت سرمایه جذابتر از بازار بانک یا فری ریسک باشه، بازار فری ریسک باشه، بازار صندوق درآمد ثابت باشه. شما اونجا 3 ساله برمیگرده، سهام هم 3 ساله برمیگرده، اونجا سود و مبلغ سرمایه گذاری ثابته، اینجا هم سود هم مبلغ سرمایه گذاری جلوتر از تورم برای شرکت خوب میدوه. یه درآمد غیر فعال مثل سوسام میاد، لذت میبری، کیف میکنی، واقعا جذابیت خاص خودش رو داره، ولی زحمت داره. تو مجموعه آموزشی ما بین 6 ماه تا 1 سال زمان میبره، یعنی همین الانم شروع بکنی به نظرم دیر شروع کردی. ولی جای دیگه میتونی تشریف ببرید، آموزش‌های ساده‌تر، یا برید پیش مشاور سرمایه‌گذاری‌ها براتون توصیه نامه بکنن، توصیه مالی بکنن، یا سبدگردانی برید انجام بدید. بچه‌هایی که میان پیش ما یا تجربه تلخ دارن از این قضایی که اومدن دنبال آموزش، یا تجربه اتفاقا خوب دارن اومدن خودشون هم یاد بگیرن. همه مدل افراد رو ما افتخار داریم خدمتشون هستیم. به عنوان یکی از مراجع آموزشی، کاری که اومدیم انجام دادیم، در سایت مجموعه آموزشی روز کانال آموزشی تأسیس کردیم. به صورت رایگان داریم خدمت رسانی میکنیم. شما میتونید تو این کانال تشریف بیارید، مطالب آموزشی رو ملاحظه بکنیم که اینجا ما برای شما میفرستیم. تقریبا الان میشه 20-23 روزه ما اینجا خدمت رسانی میکنیم. میتونید مطالعه بکنید، سبک و سیاق تحلیل ما رو، رصد بررسی ما رو ملاحظه بکنید و متوجه بشید که روش کاری ما در بازار بورس به چه صورتی هستش و تحلیل طلا نقره تا حدودی به صورت خلاصه تقدیم حضورتون میشه. ما تقریبا در واقع چند وقتی هستش از ابتدای هفته جاری تو بسترهای قبلی داریم فعالیتمون رو مشابه گذشته انجام میدیم و در زمانی که اینترنت محدودیت داشته ما تو سایت فعالیتمون باز بوده و این کانال انجام دادیم. هر بزرگواری هم دوست داره با ما آشنا بشه میتونه بیاد ببینه، هر بزرگواری هم دسترسیش هنوز وصل نشده میتونه از مطالب کانال بهره مند بشه، ولی به نفعشه توی کانال تخصصی آموزشی عضو بشه چون اونجا محدودیت وایس نداریم و توضیح مبسوط‌تر و تکمیل‌تری رو تقدیم حضورتون داریم میکنیم تا زمانی که شرایط به گونه‌ای بشه که افراد بتونن راحت از آموزش بهره مند بشن. ما برنامه آموزشی رایگانمون رو ادامه میدیم. مطلع شدیم خیلی از عزیزان متاسفانه شغلاشون رو از دست دادن. پیرو کمکی که میتونیم انجام بدیم تو رسانه‌های شغلی، تو سایت مجموعه قسمت همکاری با ما رزومه میتونید بفرستید. ما آگهی استخدام داریم و خوشحال میشیم مخصوصا از عزیزان که افتخار داشتیم دوره‌های آموزشی رو شرکت کردن در جای جای رسانه‌های شغلی بتونیم خدمت رسانی بکنیم، خدمتشون باشیم و با همدیگه همکاری داشته باشیم. و در بستر روبیکا و ایتا پشتیبانی توسط شخص خود بنده صورت گرفته، تو بستر پشتیبانی قبلی توسط خود بنده داره پشتیبانی صورت میگیره. تمام مطالبی که از 20 دیما تا به امروز تو کانال فرستاده بودیم، تو کانال تو سایت و نتونسته بودیم تو کانال آموزشی بفرستیم، پنجشنبه جمعه همه رو بنده فرستادم و همه بچه‌ها رو بروز کردم. ما شرمنده کسانی شدیم که در خارج از کشور بودن و نتونستن از بستر سایت استفاده بکنن. الان بزرگواران میتونن و اون بحث اسمسش بیاد برای عزیزانی که تو خارج از کشور هستن هم برطرف کردیم. یعنی هم برای دانشپذیر تو خارج از کشور هم برای دانشپذیر داخل کشور بستر ارتباطی رو ایجاد کردیم و همه تمام آموزش‌ها رو میتونن مطالعه بکنن. تو بستر یوتیوب داریم فعالیتمون رو انجام میدیم، توی کانال اینستاگرام پرسش و پاسخ رو داریم انجام میدیم، توی آپارات هم به صورت اساسی آموزش‌ها، هفته‌نامه، لایف‌ها و تمام مطالب آموزشی رو تقدیم حضورتون انجام دادیم. خلاصه مجموعه آموزشی دلی هستش که همیشه همه جوره میتونید رو ما حساب بکنید. اما ما اگر بیایم این بازار رو به صورت کلی بخوایم نگاه بکنیم، البته بنده لیست اینا رو نوشتم تا چیزی از قلم نندازم. بر اساس اینا توصیه معاملاتی نیست، اینا میتونه یه فیلتر اولیه باشه که کارتو راحت بکنه. روی اینها بخوای به اصطلاح تحلیل رو انجام بدی، در واقع میتونه شطور کار رو برات بشکنه، یا میتونی برید تک تکش رو ببینیم و خودتون یاد بگیرید که چه شکلی باید تشخیص بدید کدوم شرکت گزارش خوبی داده. توی صنعت زغال سنگ گزارش فروش دیما خوب بوده، گزارش‌های 9 ماه اکثرا ضعیف بوده. کتابس بهترین گزارش رو داده که زغال بزرگترین شرکتشه، 500 میلیارد تومان فروش دیماش بوده. اگه که زغال مثل گذشته بفروشه میتونه 1000 میلیارد رو در مرحله اول، 1500 میلیارد تو مرحله دوم دوباره بسازه، ولی فعلا باید صبوری بکنید. گزارش 9 ماهش زیانده بوده، 20-25 میلیارد ها.
عددی نیست، ولی کتابس بهترین زغال سنگ بوده. تو سنگ آهنی ها کچات که گل که گوهر گزارش خیلی خوب دادن. تو تامین سرمایه ها لوتوس گزارش خیلی خوب داده. تو تجهیزات برقی به موتو نسبت به سایرین اوضاع خیلی بهتری داره. ما سهمایی که تقسیم سود بالایی دارند رو رشد فروش، رشد سودسازی، مطالبات به دارایی‌های کم، دوره وصول مطالبات مطلوب، کیفیت سود خوب، دوره گردش کالای خوب دارند تو اولویت گذاشتیم و تعریف اینکه گزارش خوب داده متغیرهای مالی خیلی مهمه، ترازوهای مالی خیلی مهمه که میتونید تو سایت تشریف ببرید تک تکش رو ببینید و ملاحظه بکنید. تو صنعت پالای شیشتاشون واقعا خوب بودن، ولی شبناش، شبندر، شتران، شراز بهتر از مابقی بودن. تو صنعت کاشی واقعا همشون خوبه، ولی کاشی الوند، کاشی حافظ، کساوه، کسعدی به ترتیب عالی ان که پرسپولیس از اولی اخیر هم خوبه ولی پی بیش بالاست. تو سیمان خیلی سهم خوب داریم ما. تو بزرگا سه صوفی، ستران خوبه، سه مازن خوبه، سه حکمت، سه رود، سه قاین، سه قذر خوبه، سه شمال الان افزایش سرمایه داره، سه هرمز الان افزایش سرمایه داره، سه رود خوبه، سه نیر تو کوچولوها، سه کرد خیلی، سه شهر خیلی شرکت خوب سیمانی ما زیاد داریم و واقعا اوضاع خیلی خوبیه. تو لبنیاتی قانیزان از همه بهتره، پی بیش هم بالاتره. تو شیرینیجات قپینو از همه بهتره. تو حمل و نقلیه حسینا بهتره. آهن و فولاد، خود فولاد و فرود جزء گزارش‌های خیلی خوب بوده. تو خانی‌های غیر فلزی که خاک گزارش خوبی داده، که گاز خوب بوده، که آذر خوب بوده، که همدان خوب بوده، سود سرمایه محوره. تو دارویا خود دارو، دفارا، ده کپسول، ده رهاور، ده عبید، ده سینا، ده قاضی، ده لقمان، ده تمات گزارش های خوبی دادن، ولی یه سریاشون مشکل مطالبات دارن، یه سریا ندارن. تو دارو اگه سهم ارزون میبینی پی بی پایین یعنی مشکل مطالبات و کیفیت سود داره، ولی اگه مشکل مطالبات نشوشی گرون معامله میشه. اینا تقریبا میتونی بگی مشکل مطالباتشون حاد نیست. داروسازی فارابی هم بد نیست، حاد نیست. کاسپیان هم سهم دارویی بدی نیست، ولی خب مرزن بعضیاشون دیگه، باید رصد بشه. مطالبات به دارایی بره بالای 70-75% و دوره وصول بره بالای 300 روز دیگه اوضاع پر ریسکی هستش. توی صنعت پخش دارو هم شما 3 تا شرکت داری، بدک نیستن. خود پخش البرز هجرت و در واقع توی پخشی قاسم هم داری که الان دیگه رشد کرده، اون پی بی 3.5 بود، رو گذاشت 9 ماهش خوب بود. بدک نیستن، باید خاطرخواه صنعت پخش باشیم. تو لاستیکیا پکوی، پکرمان، پاسا بهترین گزارش رو داده. تو اوره یا شبدیز، شیراز، خراسان، کرمانشاه 4 تاشون خوب بودن. شیراز یه مقدار ضعیف بود ولی شبدیز خب بزرگترینشون بهتره. تو روانکارا شصبا، شرانو، شنف، شه بهرن 4 تاشون واقعا خوب بودن. حالا شنف از همه گرونتره، شصبا، شه بهرن، شرانو، شنف ترتیب پی بی ارزانه. تو آلومینیوم 3 تاشون فایرافن و فنوال خوب بودن ولی پی بی شون بالاست. تو زراعتی ها دوباره سهم خوب زیاد داری. ز شکزا، ز دش، ز کش، ز فش، حتی ز ملات، حتی تلیسه، ز مکسا، ز فوکا، اینا همه جز خوبای زراعتی ها هستن. تو روغن خوراکی ها قکوروش بهترینشون بوده. تو پتروشیمیا اروند، جمپیله، نوری، شبسیر بهترین گزارش ها رو دادن. تو مس هم فامیلی هم فوانر 9 ماه ضعیف، دیمان رکورد فروش رو زده، جفتشون هم عالی هن. و توی ساختمونی ها سه مسکن هولدینگ ساختمانی کم ریسکیه که 3000 میلیاردش نصف ارزش واقعیه. توی شوینده ها شاملا، شکلور، کلور خوبه، جزء سهمای خوب طبقه بندی میشه. توی هولدینگ ها و معادن و امید هولدینگ سنگ آهنی خوبی هن. توی در واقع سایر هولدینگ های سرمایه گذاری مثلا شسا، تاپیکو، تاسیکو زی مجموعه همدیگه هستن، شرکت های خیلی هولدینگ های خوبی هن. و سپه پی بی دی جذابی داره، شرکت های خیلی هولدینگ سرمایه گذاری خوبیه. ارزم به حضورتون ونیکی، وسکاب و توسم و توبا، حالا اون دیگه خیلی کوچیکه دیگه مقدارم گرونه، اینا همه شرکت های سرمایه گذاری خوبی هستن و ایرادی ندارن و تمام. تو هولدینگ ها پارسان، هولدینگ پتروشیمی، پارسان، تاپیکو، فارس، این 3 تا خیلی درجه یکن که اصلا بازار اینا رو داره میخره و خوبم معامله میکنه. توی بانکی ها بانک ملت، بانک پاسارگاد، بانک شهر تو بزرگا خوبه. خاورمیانه سینا، سامان، پست بانک و بانک خاورمیانه، سینا، اقتصاد نوین،
اینا بانک گزارش‌های خوبی دادن، اینم تو بانکیا و سلام نامه تمام. ما قندی ها رو کار نمی‌کنیم، لیزینگ هم کار نمی‌کنیم، خودرو هم چیز جذابی توش پیدا نمی‌تونی بکنی و بیمه هم کار نمی‌کنیم. خودرو رو تحلیل می‌کنیم و چیز خوب توش پیدا نمی‌کنیم. باید افزایش نرخ رو بگیره، اون فعلا در حاله از ابهامه. بیمه و لیزینگ و قندی هم مثلا کار نمی‌کنیم چون فورکستبل نمی‌دونیم، قابل پیش بینی نیستن. تمام. این تقریبا 70 تا نماد، بیشتر از 70 تا شد. شرکت‌های خوبی بازارن، گزارش 9 ماهه و 10 ماهه خوبی داشتن. حالا شما میتونی که توی اون بحث سبد دارایی‌هات روی اینا مثلا بیشتر تمرکز بذاری، ولی این شرکت‌ها الان خوبن، اینو باید رصد بشن. ممکنه دیگه خوب نباشن، خط بخورن، ممکنه خوب بمونن، بهتر بشن و ممکنه شرکت‌های دیگه که الان خیلی جذاب نبودن بیاد تو این لیست اضافه بشن، اونا بهتر بشن. ما شرکت‌هایی که گزارش خوب دادن و گرون بودن هم حذف کردیم ها. اینا بعضیاشون گرون هم هستن ولی خیلی گرون نیستن، به قیمت مثلا دارن معامله میشن. مثلا سپیدار سیستم یا همکاران واقعا درجه یکم ولی پی بی 14. خب ما اینا رو مثلا توی اینجا خدمت شما عرض نکردیم. مثلا توی اون رسته به اصطلاح اپلیکیشن های پرداخت و اینجور چیزا ما همه رو مثلا مورد تاییدمون نبوده، یا شرکت هایی که تو فناوری هستن، آیتی هستن، مثلا مورد تایید نبوده. یا مثلا توی زنجیره ارزش فولاد مثلا فسبزوار شرکت خوبیه ولی ثبات سودسازی داره، یا فسازان شرکت خوبیه یک کوچولو گرونه تقسیم سودش کمه. مثلا اینا همه هست دیگه. حالا خلاصه همه اینا تو کانال جان بررسی سهام تخصصی برای دوره تخصصی مستر فایسه، بچه‌ها میتونن ببینن. خلاصه و بریفش که بتونه به شما کمک بکنه تو کانال مجموعه آموزشی هم تقدیم حضورتون شده. ما توی این 3 روز آینده تعطیلی هم شطور گزارشات و تحلیل‌ها رو برای بچه‌هایی که دوره مستر فایسه شرکت کردن تو کانال اوس هستن خواهیم شکون. تک تک این شرکتایی که عرض کردم رو با آخرین اطلاعات مالی بروز تحلیل سوداوری یا NAV تقدیم حضورشون خواهد شد. امید است زیر سایه پروردگار مهربان هر آنچه خیر و صلاح تک تک شما عزیزان هست براتون به وجود بیاد. مواظب خودتون باشید. یه برادر کوچک دارید به همراه تیم نازنینش، همیشه همه جوره روی ما حساب بکنید. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. هر سوالی هر مشکلی دارید برای ما کامنت بکنید. تک تک کامنت ها رو بچه‌ها جمع‌آوری میکنم و بنده تک تکش رو به شما پاسخ خواهم داد. در کانالی که در اینستاگرام مجموعه وجود داره ما سوالات رو هر روز میفرستیم، پاسخ میدیم. در کانالی که تو سایت مجموعه وجود داره تحلیل سهام و طلا و نقره رو هر روز میفرستیم. در کانال جامعه بررسی سهام در بستر آموزشی، آموزش و رصد و بررسی بازار هر روز و هر شب صورت میگیره. در کانال مسیر ثروتساز تحلیل طلا، نقره، ارز و تحلیل آموزش فضا که گزارش خودش رو تخت سلیمان اومد تحلیل اساسی کردیم، اونم تقدیم حضورتون شده اونجا. توی یوتیوب و آپارات و اینستاگرام هم آموزش‌های عمومیمون رو تقدیم حضور میکنیم. ما یه دوره آموزشی خیلی قشنگم به خاطر شرایط حال حاضر به صورت رایگان آموزش شدیم، برای یکی از مرجع آموزشی فرستادیم، منتظریم که نگاه بکنن تاییدشو بدن. در اختیارتون میذاریم، میتونید برید مطالعه بکنید که راهگشای آشنایی با بازار بورس میتونه باشه که تقریبا بهترین دوره آموزشی هستش که در اون بستر داره عرضه میشه و به صورت رایگان هم هست. به زودی هم دوره آموزش اقتصادمون رو در قالب یه دوره آموزش اقتصاد خرد و کلان که بستر زندگی، یعنی یه چیزی بین این که مسائل اقتصادی رو یاد بگیری و اقتصاد رو کامل متوجه بشیم، در حال تدوین و ارائه خدمت هستیم و اینکه دوره‌های آموزشی فعلیمون هم در پی تکمیلش هستیم. افزایش سرمایه نیاز ضبط بشه، ادوانسش نیاز، آپشنال نیاز هستش، مسیر ثروتساز نیاز، هر کدوم از دوره‌هامون نیاز باشه آپدیت ویدیوها رو تقدیم حضورتون خواهیم کرد. بازم هر سوالی مسئله‌ای داشتید، بچه‌هایی که پشتیبانی مستقیم دوست دارم با خودم در ارتباط هستن، دوره آموزش شرکت کردن، خودم پشتیبانی انجام میدم. کسایی که افتخار نداشتیم تو روبیکا و ایتا میتونید در بچه‌ها دوستاشو بگید، میتونید پیام بفرستید یا کامنت بکنید، خودم همه رو نگاه میکنم. البته اغراق شاید نرسم، بچه‌ها همه رو نگاه میکنن، دایرکت‌ها جوابی میکنن، همه رو به شما پاسخ میدیم. خلاصه ما سعیمون بر این بوده که هم تو قسمت ایجاد فرصت شغلی، هم خدمات رایگان، هم پشتیبانی درجه یک، هم کیفیت آموزش بسیار بالا در شرایط سخت فعلی در کنار شما عزیزان باشیم. بنده بدون اغراق عرض میکنم، بدون استراحت، بدون تعطیلی، بدون ایستادن
در این چند مقطع خدمت شما عزیزان بودم و همینطورم خواهم بود و پرسنل هم تو این شرایط سخت پنجشنبه جمعه هم حتی یه هفته اومدن. یعنی فعالیتمون رو بیشتر کردیم، خدماتمون رو بیشتر کردیم تا بتونیم کمک شما عزیزان بکنیم. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. عزیز دلمید، با خدا باشید. بهترین ها صورت میگیره. صبور باشید. خدا نگهدار. مواظب خودتون باشید.